درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدیم به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم. باعث افتخارم هست که قرار امروز این کیف ماندالای فوق العاده زیبا رو بهتون آموزش بدم. کلی تقاضا داشتید که این کیف رو بهمون آموزش بده، منم دست به کار شدم، رج به رج براتون ضبط کردم. کلی نکته داره و ازتون خواهش میکنم که تا آخر ویدیو رو یک دور ببینید و بعد بافت رو با من همزمان شروع بکنید. هر جا هم سوالی داشتید در خدمتتون هستم. گروه رفع اشکال هم داریم که میتونید عضو گروه رفع اشکال بشید. بریم آموزش رو با هم شروع بکنیم، بدونید که این آموزش رو با عشق براتون ضبط کردم. بریم آموزش رو ببینیم. خب دوستان نازنینم، اول با هم این ماندالای بسیار زیبا رو میبافیم و همونطور که گفتم این آموزش یک آموزش چند جانبه هست. شما میتونید از این ماندالا برای زیربشقابی، رانر یا دیوارکوب استفاده کنید و همچنین 2 تا ازش ببافید و این کیف خوشگلی که قراره بهتون آموزش بدم رو با من ببافید. خب بریم برای شروع آموزش. من از نخ رافعه نواری استفاده میکنم و قلاب شماره 3.5. شما میتونید از نخهای دیگه مثل رافعه تابیده یا حتی نخهای مکرمه، میتونه کتان یا پلی استر باشه، ترجیحاً 2 یا 3 سوزن بیشتر نباشه که کیفتون وزن زیادی رو نداشته باشه یا اینکه سایزش خیلی بیش از حد بزرگ نشه. خب برای شروع باید ماجیک رینگ بزنیم و توی ماجیک رینگ باید 12 تا پایه بلند ببافیم. به این صورت من میام ماجیک رینگم رو ایجاد میکنم و برای اولین پایه 3 تا زنجیره میزنم که معادل اولین پایه بلندم باشه. خب و بعد میام و 12 تا باید بزنم پایه بلند. یه دونش رو زدم، 11 تای دیگه میمونه و 11 تای دیگه پایه بلند توی این ماجیک رینگ میبافم به این ترتیب. 4 تا و حین بافت ماجیک رینگتون گره این حلقه رو باز کنید و این حلقه رو کوچیک کنید که راحت تر بتونید حلقه رو جمع بکنید. خب در انتهای رج 1 با احتساب این 3 تا زنجیره‌ای که ابتدا زدیم 12 تا پایه داریم. ماجیک رینگ رو آروم جمع میکنید و به 3مین زنجیره که از اینجا 1 2 3 هست اینجا بس میزنید. ببینید اگر براتون سخت این پایه دوممون هست و این پایه که مربوط به این پایه هست، ما اینو کاری نداریم، میایم روی این زنجیره و بستمون رو میزنیم. خب به این صورت. خب بس رو که زدیم، رج 2 رو میخوایم شروع کنیم. قبل از اینکه رج رو شروع کنیم من یه توضیح براتون بدم. ما الان 12 تا پایه داریم. خب توی این رج باید روی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه بلند ببافیم و یه دونه پایه بلند برجسته اینجوری ببافیم. خب پس برای هر کدوم از اینها 2 تا پایه بلند و یه پایه بلند برجسته که پایه بلند برجسته اینطوری میاد زیر این پایه هایی که اینجوری هست قرار میگیره. بیایم با هم ببافیم به این صورت. خب این نخ رو هم همچنان میتونید لابلای باف مخفی کنید. برای اولین پایه رج 3 تا زنجیره میزنم، همونطوری که گفتم معادل یه دونه پایه است. بعد میام توی همین فضایی که بسته بودم یه دونه پایه بلند میبافم. پس الان ما 2 تا پایه بلند رو داریم و بعد میام دور این پایه اولی که ابتدا زنجیره زده بودم یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. پس برای هر کدوم از این پایه ها 3 تا پایه میبافیم که 2 تاش پایه بلند معمولی، یه دونه پایه بلند برجسته است و 12 ضرب در 3 در انتها ما 36 تا پایه داریم. خب حالا میام پایه بعدی، این پایه اول 2 تا پایه بلندش رو میبافم. ببینید 1 و 2 و بعد از اینکه این 2 تا پایه بلند رو توی این پایه بافتم میام و زیر این پایه یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. مجدد پایه بعدی و همین کار رو باید برای تمام 12 تا پایه تکرار کنید. اولین پایه بلندش رو بافتم، دومی رو هم توی همین فضا میبافم. خب و پایه سوم رو اینطوری میام دور پایه بلند رج اول اینجوری پایه بلند برجسته رو از رو میبافم. مجدد توی این پایه 2 تا پایه بلند و روی این پایه بلند برجسته از رو. خب تا
تا انتها این بافت رو انجام میدیم. خب در انتهای رج 2 بعد از اینکه آخرین پایه رو بافتید باید بس بزنید به اولین پایه‌ای که ما با 3 تا زنجیره بافت زده بودیم و 1 2 3 به سومی زنجیره این رو بس میزنیم. حالا برای این رج توضیح بدم خدمتتون. ما میایم روی پایه اول یه دونه پایه بلند میبافیم، توی پایه دوم میایم و یه دونه پایه فندقی میبافیم، روی پایه سوم که این برجسته هست یه دونه پایه بلند میبافیم و بعد دورش هم یه دونه پایه بلند میبافیم. این رو با هم انجام بدیم. اول براتون توضیح میدم که کامل نقشه ذهنی توی ذهنتون ایجاد بشه و بعد راحت تر بتونید بافت رو تشخیص بدید و ببافید. خب ببینید اول 3 تا زنجیره میزنم که معادل یه دونه پایه بلند هست روی پایه بلند اول و بعد میام اینجا و پایه فندقی رو میبافم. یعنی چی پایه فندقی؟ یعنی نخ پشت قلاب وارد این پایه میشه، نخ رو میگیرم میکشم به اندازه قد یه دونه پایه بلند. خب و باید 4 مرتبه این کار تکرار بشه. ببینید نخ پشت قلاب این دفعه دومش هست، توی یه دونه فضا قلاب رو وارد میکنم، مرتبه سوم و اما 4مین مرتبه. ببینید الان من 9 تا باید حلقه روی قلابم باشه که 2 4 6 8 و با این حلقه 9 تا. اینها رو همه رو با هم یکی میکنم و بعد یه دونه زنجیره میزنم و این پایه فندقی یا حبابی اینجا ایجاد شد. خب میام روی پایه بعدی. بعد از این پایه هم یه دونه زنجیره میزنید بچه. خب روی این پایه میام و بعد از پایه فندقیتون یه دونه زنجیرش یادتون نره. خب میاین اینجا روی پایه برجسته رج قبل و یه دونه پایه بلند میبافید به این ترتیب. ببینید پایه بلند رو بافتید به صورت معمولی. حالا دور این پایه بلند برجسته اینطوریه. ببین اینها پایه برجسته هاست دیگه، کاملا مشخص هستش و اینها پایه برجسته است. دور این پایه بلند برجسته میان یه دونه پایه بلند برجسته مجدد میبافید. ببینید الان این قسمتی که داریم باف میزنیم این قسمت ماندالا هست. ببینید اینجا پایه فندقیمون هست و این پایه هایی که باف زدیم. خب حالا میایم توی این تیکه، حالا میایم توی این بخش. ببینید یه دونه پای بلند، یه دونه پای فندقی، یه پای بلند، یه پای برجسته. توی این 3 تا 4 پایه میبافیم که اولیش پایه بلند هست. چرا سور میخوره امروز قلاب من؟ خب دومیش پایه فندقی هست که توی 4 مرحله فندقی ها رو بافت بزنید که فندقی یه بافت برجسته بهتون بده و زیباتر بشه. خب همه رو با هم یکی میکنید، یه دونه زنجیره میزنید، بعد میایین روی این پایه یه دونه پایه بلند میبافید و یه دونه پایه بلند برجسته دور این پایه برجسته رج قبل میبافید. این هم دومین بخش و باید 12 بار این کار تکرار بشه. میایم توی این بخش، اولیشو پایه بلند، دومی فندقی، پایه سوم یه دونه پایه بلند معمولی و یه دونه پایه بلند برجسته روش میبافیم. روی این 2 تا پایه پس بافته میشه. ببینید یک دونه پایه بلند، یه دونه پایه فندقی که توی 4 مرحله باید این فندقی رو ایجاد بکنید، جمع کنید، یک زنجیره بزنید، بعد اینجا یه دونه پای بلند و بعد دور این پای بلند برجسته یه دونه پای بلند برجسته میبافید و این بافت 12 مرتبه تکرار میشه. خب به انتهای این رج که میرسیم مجدد میایم روی سومین زنجیره بس میزنیم. خب اینجا حالا میخوایم رج 4 رو با هم ببافیم. یه توضیح براتون میدم برای این رج که بدونید به چه صورت هست. ببینید بچه‌ها ما برای این رج باید بیایم، خب از اینجا شروع میکنم، از همینجا. خب میایم روی این پایه‌ای که اینجا زدیم 3 تا زنجیره میزنم و بعد میام. ببینید این پایه فندقی رو که دارم اینجا 2 تا از این گندمی ها دارید. این گندمی که این طرف هست نه اینجا که چسبیده به این پایمون. خب روی این هم یه دونه پایه بلند میبافم. خب بعد میام
اینجا دور این پای بلند برجسته یه دونه پای بلند برجسته اول میبافم. خب بعد که اینو بافتم میام روی این پایه، ببینید اینجا این پای بلند برجسته، نه این پایه، روی این پای بلند، روی این پای بلند و روی این پای بلند میبافم و مجدد یه دونه پای بلند برجسته اینجا میبافم. اینجوری یه دونه وی تشکیل میشه و بینش 3 تا پایه داریم. خب و بعد مجدد میام اینجا، خب و پای بلند میبافم، دوباره این وی رو تشکیل میدم. اول پای بلند برجسته، بعد 1 2 3 تا پای بلند و بعد این طرف هم پای بلند برجستش رو میبافم. اینو توضیح میدم مجدد که نقشه ذهنی توی ذهنتون ایجاد بشه. پس اولین پایه رو من اینجوری 3 تا زنجیره میزنم، این شروع بافتمون هستش. خب و بعد در انتها به این بس میخوره و بعد میام پایی که میخوام پای بلند ببافم، همونطوری که گفتم این پایه فندقیمون هست، این طرف این گندمی که این طرف هست قلابم رو وارد میکنم. خب قلاب رو اینجا وارد میکنم و یه دونه پای بلند میبافم. حالا نوبت پایه برجسته هست که باید توی این قسمت بافته بشه. ببینید نخ پشت قلاب اینطوری قلابم رو زیر این پای بلند وارد میکنم و پای بلندش رو میبافم. خب وقتی این پایه رو بافتیم این قسمت رو میاریم پایین و ببینید این پای بلند برجسته است. گفتم این پایه و این پایه و این پایه، یعنی پای بلند برجسته میفته وسط بافتمون. خب اینجا قلاب رو وارد میکنم و پای بلندش رو میبافم. خب بعد میام رو خود این پای بلند برجسته و اینجا پای بلند رو میبافم و روی پای بلند بعدی اینجا پای بلند سوم رو میبافم. خب وقتی این باف رو زدم مجدد میام روی این پایی که پای بلند برجسته رو بافته بودم اینطوری قلابم رو وارد میکنم و پای بلندش رو میبافم و این حالت وی شکل که وسطش 3 تا پای بلند داره تشکیل شد. خب اگر بخوام توی این بهتون نشون بدم دقیقاً این قسمت هاست. توی این رج 4. ببینید این شکلی این قسمت این شکلی این باف انجام میشه. خب حالا بریم بخش بعدی رو باف بزنیم. اول باید کدوم پایه رو میبافتیم؟ توی این قسمت اول پایه‌ای که اینجا کنار فندقی هست اینجا پای بلند رو میبافم. بعد میام پایه برجسته بلند رو روی پایه برجسته میبافم. بعد نوبت این 3 تا پایه هست به این صورت. ببینید اینو اینجوری بیارید پایین، این پایه برجسته است خب که روش پایه بافتیم. خب این میشه پایه دومه. باید اینجا اول قلاب رو وارد کنم، اینجا بافت پای بلند اول رو بزنم، بعد روی پای بلند برجسته پای بلند دوم رو ببافم به این صورت و بعد روی این پای بلند سوم رو ببافم به این ترتیب و بعد مجدد روی این قسمت پای بلند برجسته رو باف بزنم به این صورت. خب اینو که تموم کردم حالا باید بیام و رو کنار پای فندقی اینجا پای بلند رو ببافم. این پای بلندی که اینجا میبافیم خب اینجا باف زده بودیم دیگه اینجا. خب اینو اینجا فعلا باف میزنیم و این میشه به این صورت. این کار رو باید دور تا دور انجام بدید. پس کنار فندقی پای بلند، بعد دور این یه دونه پای بلند برجسته، بعد 1 2 3 تا پای بلند و مجدد دور این پای بلند برجسته. بعد میان این طرف اینجا پای بلند، بعد دور این پای بلند برجسته 1 2 3 تا پای بلند و مجدد روی این پای بلند برجسته تا انتها این باف رو انجام بدیم. من اینو میبافم. در انتهای این رج ما باید برسیم به اینجا دیگه، درسته؟ من این پای بلند رو که کنار این پای فندقی بود بافتم. حالا باید بیام و اینجا پای بلند برجسته رو ببافم، درسته؟ پای بلند برجسته رو که بافتم بعد باید بیام این پای بلندی که اینجاست، نه روی این پای بلند برجسته، این رو ببافم یه دونه. بعد میام روی پای بلند برجسته 2 تا و پای بلند بعدی اینجا ابتدای رجمون هست که قبلا با 3 تا زنجیره باف زدیم و میایم توی زنجیره سوم
به این بست میزنیم. هنوز رجمون تموم نشده چون که هنوز اینجا پای بلند برجسته‌شو نبافتم. پس باید نخو بندازم پشت قلاب و پای بلند برجسته رو ببافم که اینجا این رج تموم بشه و مجدد روی این پایی که بست زده بودم میام و بست میزنم. متوجه شدید بچه ها؟ پس ما برای این قسمت پای برجسته رو که بافتیم، بعد پایه 1 و 2 رو هم بافتیم، پایه 3 رو بافته بودیم قبلا، بست میزنیم، بعد میایم این پایه رو برجسته میبافیم و مجدد بست میزنیم و میخوایم رج جدید رو شروع بکنیم. توی این رج مجدد براتون یه توضیح بدم که ابتدای رج بدونی چی کار بکنید. توی این رج این پایه برجسته ابتدا و این پایه برجسته‌ای که توی این قسمت داریم رو باید با هم ادغام بکنیم به صورت برجسته که سر این قسمت به صورت لوزی جمع بشه. خب و بعد میایم توی این 3 تا پایه که بین این 2 تا پایه های برجسته داشتیم روی دومین پایه 7 تا پایه بلند میبافیم. این رج خیلی آسونه. خب بعد دوباره این 2 تا رو با هم یکی میکنیم، میایم توی این قسمت روی پایه وسط 7 تا پایه میبافیم. خب این 2 تا با هم یکی میشه، روی پایه وسط 7 تا پایه بافته میشه. بیایم با هم ببافیم. 3 تا زنجیره میزنم که قد کار بلند بشه و بتونم این باف رو بزنم. خب و بعد میام ببینید این قلاب رو اینطوری میندازم دور همین پایه اینجوری. خب و یه پایه بلند نیمه میبافم و بعد مجدد نخ پشت قلاب و میام دور این پایه. ببینید توی این هفتی پایه اولش میام توی این پایه اینجوری نخ رو میندازم پشت قلاب، 2 تا لوپ رو رد میکنم. الان 3 تا لوپ دارم. 2 تا پایه بلند نیمه رو عملا بافتم و با هم یکی میکنم. خب به این صورت ببینید بچه ها این قسمت این شکلی جمع شد و این پایه فندقی یه دونه لوزی ایجاد شد که این پایه فندقی وسطش افتاد. حالا میام اینجا و اینجا 3 تا پایه داشتم، گفتم توی پایه دوم باید 7 تا پایه بلند ببافیم. ببینید اینجوری 1 2 3 4 5 6 و این هم از 7مین پایه بلندی که من اینجا بافتم. حالا بعد از اینکه این 7 تا پایه بلند رو بافتیم این 2 تا پایه های برجسته رو باید با هم یکی بکنیم. ببینید نخ پشت قلاب زیر این پایه بلند برجسته 3 تا لوپ دارم، 2 تاشو میبافم. نخ پشت قلاب میام توی این قسمت و پای بلند برجسته نیمه میبافم و بعد این 3 تا لوپ رو با هم یکی میکنم. مجدد میرسم به این 3 تا پایه و پایه وسطش 7 تا پایه بلند میبافم. ببینید و این کار باید تا انتها تکرار بشه. دوستان نازنینم در حالی که دارم این پایه ها رو میبافم حتما ازتون خواهش میکنم که این آموزش رو فقط و فقط توی کانال یوتیوب خودم ببینید و به هیچ عنوان این ویدیو رو دانلود نکنید و هر وقت خواستید این ویدیو رو نگاه کنید از طریق کانال یوتیوبم دریافت بکنید آموزش رو. ممنونتون میشم. و اگر جایی دیدید که این آموزش من که من دارم آموزش میدم ویدیوش جای دیگه هست یا تو کانال دیگه هست بدونید که کپی شده بدون اجازه من، پس لطفا این مسئله رو رعایت بکنید. خب بعد از اینکه این 7 تا پایه رو بافتم میام زیر این پایه بلند نیمه میبافم برجسته، زیر این پایه بلند هم پایه بلند نیمه برجسته میبافم و این باف رو ادامه میدم و تا انتهای رج این باف رو انجام میدم. ببینید چقدر اینجا قشنگ شد به این صورت. خب در انتهای این رج ببینید من بعد از اینکه این 7 تا پایه رو بافتم میام به این زنجیره بس نمیزنم. خب به خاطر اینکه این 3 تا زنجیره اصلا پایه حساب نمیشد، فقط برای اینکه کارمون قد بگیره میام به این قسمت ادغام به این بالا بس میزنم. خب و بعد 3 تا زنجیره میزنم که این 3 تا زنجیره برای قد گرفتن کار حساب میشه و در نهایت پشت بافتم مخفی میشه. خب حالا میام و بافتو براتون توضیح میدم. ما توی این قسمت پای ادغام باید بیایم قلاب و زیر این قسمت ها وارد بکنیم و پای بلند برجسته ببافیم از رو.
و بعد برای همه این 7 پایی که داریم با پای بلند برجسته از زیر باید ببافیم. پس کلا 7 پای بلند برجسته از زیر، یه دونه پای بلند برجسته از رو و 7 پای بلند برجسته از زیر. خب ببینیم ما الان این ادغامیمون هست. خب من میام قلاب و اینجوری نخو میندازم دور قلاب و ببینید این قسمت این زنجیره‌ای بود که این پشت باید قایم میشد دیگه، درسته؟ این پشت رها میکنم و قلاب رو میندازم ببینید زیر این 2 پای ادغام و اینجا پایه بلند برجستش رو میبافم. خب شما این پترنی هستش که طراح تعریف کرده. من اگر خودم باشم این 3 پایه رو اصلا 3 زنجیره رو ابتدای رج نمیبافم که کل قسمت ها شبیه هم بشه. یا اینکه شما میتونید این کار بکنید. ببینید بچه‌ها این پایه ادغام و این پایه رو هم زیر اینجوری، یعنی این یه ذره این با هم اینجوری میشه، خیلی تمیزتر میشه. این کار رو هم میتونید بکنید. من طبق آموزش طراح دارم بهتون آموزش میدم. ببینید این دو تا الان پایه با هم کنار هم قرار گرفت و دیده نمیشه. خب حالا میام و ببینید میخوام پایه بلند برجسته از زیر ببافم. قلابمو اینجا وارد میکنم اینطوری. ببینید قلاب از روی این پایه رد میشه و از این طرف در میاد. نخو میگیرم و پایه بلند برجسته از زیر اولیشو میبافم. مجدد نخ پشت قلاب و قلاب میاد بر پایه دوم. ببینید پایه دوم اینه دیگه. خب قلاب از این طرف پایه در میاد، از اون طرف پایه نخ رو میگیره میکشه و پای بلند رو میبافم. خب به این ترتیب مجدد دونه دونه 7 پایه داشتیم و باید برای هر کدومشون پای بلند برجسته از پشت رو ببافیم. ببینید دونه دونه هیچ کدوم رو رها نمی کنید و این گندمی هایی که بالای پایه ها هست به جلو هدایت میشه که الان بهتون نشون میدم. این پترن این شکلی که ایجاد میشه به خاطر این پایه برجسته هاست. ببینید این پترن رو، این خط ها همه پایه بلند برجسته از پشته. اینها هم که پایه بلند های برجسته از رو هستش که ما توی تمام رج هایی که بافت و طبق آموزش در اختیارتون قرار میدم شما میتونید این پترن ها رو ایجاد بکنید. خب میرسم به این ادغام و اینطوری پایه بلند برجسته از رو میبافم و مجدد 7 پایه داریم و ببینید از این طرف به پایه قلاب رد میکنم و پایه بلند برجسته های از زیر رو میبافم به این ترتیب. ببینید این شکلی. خب پس بافتمون تا انتهای رج همینه دیگه. 7 پایه بلند برجسته از زیر، یه دونه پایه بلند برجسته از رو و تا انتها این باف رو انجام میدیم. میرسیم به انتهای رج 7 و الان برای اینکه انتهای رج رو تموم بکنیم میایم و به 3مین زنجیره این پایه ببینید بست میزنیم و بعد میایم روی این پایه‌ای که به صورت برجسته بافته بودیم هم بست میزنیم و میخوایم رج رو شروع بکنیم. برای این رج توضیح خدمتتون بدم. از این 7 پایه‌ای که پای بلند برجسته از زیر بود، اولین پایه و آخرین پایه رو رها میکنیم و توی 5 تاش این باف رو انجام میدیم پای بلند برجسته از زیر. خب بعد روی این پای بلند برجسته‌ای که ما اینجا داشتیم میایم و یه دونه پای بلند برجسته میبافیم اینجا، یه دونه پای بلند میبافیم و مجدد یه دونه پای بلند برجسته ها شبیه وی میشه و این وسط هم یه دونه پای بلند داریم. خب ببینید بافتمون اینجوریه. ما الان اینجا 7 پایه داریم، اینجا 5 داریم. خب و این پایه ببینید این وی هستش که اینجا تشکیل میشه و این قسمت رو مجدد باز میکنیم، قسمت بسته میشه و این پترنمون ایجاد میشه. خب پس الان من میام 3 زنجیره میزنم. خب و بعد دور این پایه یه دونه پای بلنده برجسته میبافم. خب حالا میام توی این 7 پایه‌ای که اینجا داریم، پای اول و پای آخر رو رها میکنم و 1 2 3 4 و 5 تا پای بلند برجسته از پشت میبافم. ببینید این رها میشه. پس قلاب رو اینجا وارد میکنم اینطوری
بافتم رو انجام میدم. 1 2 3 4 و 5. آخری رو رها میکنم. خب ببینید این پایه رو رها کردم. حالا میام روی این پایه بلند برجسته، این قسمت ابتدایی رج نصف بافت میزنیم که در انتها بافت رو تمام میکنیم و تکمیلش میکنیم. خب اینجا میام ببینید بچه ها، این پایه برجسته است و گندمی که قلاب رو بعد وارد میکنم همین گندمی هست که این پایه بلند برجسته رو بهش متصله دیگه، درسته؟ ببینید پایه بلند برجسته از رو نخپشت قلاب، ببینید بافت رو میارم یکم پایین و قلاب رو اینجا اینجوری وارد این پایه میکنم. یعنی توی یک پایه 2 تا برجسته داریم و وسطش یه دونه پایه بلند معمولی داریم. نخپشت قلاب و مجدد روی این پایه برجسته میام و پایه بلند برجسته رو میبافم و اینجا پترن وی شکلمون تشکیل شد که وسطش یه دونه پایه بلند داریم. خب پایه اول و پایه آخر از این دسته 7 تایی رو رها میکنم و توی 5 تا از این پایه ها باید پایه بلند برجسته از قسمت زیر رو انجام بدم به این صورت. خب اینو که انجام دادم این پایه آخر رها میشه و این پایه بلند برجسته یه دونه پایه بلند برجسته. خب بعد اینجا ببینید اینجا یه دونه پای بلند و بعد اینجا یه دونه پای بلند برجسته به این صورت. ببینید این شکلی مجدد این باف تکرار میشه. یه دونه دیگه هم با هم ببافیم و بعد تا انتهای رج باید این باف 12 مرتبه تکرار بشه به این صورت. 2 3 4 و 5. خب بعد میام این پایه برجسته به این صورت یه دونه، بعد اینجا پایه بلند معمولی 2 تا و اینجا هم پایه بلند برجسته روی یه دونه پایه باف میخوره و این باف رو تا انتها انجام بدید. خب به انتهای رج که میرسیم باید این قسمت وی شکل رو تکمیل کنیم. بچه ببینید توی این قسمت به خاطر اینکه فرم ماندالا و فرم بافتمون حفظ بشه ما اول این قسمت رو باف میزدیم. خب و بعد این پایه و بعد این پایه. توی ابتدای رج ما این پایه رو بافتیم. خب پایه اول که برجسته از زیر این پایه قرار میگیره، برای همین من میام قلابمو ببینید این پایه برجسته که اینجا باف خورده، خب قلابمو اینجا اینو میدم پایین و این رو اینجا وارد میکنم و بافتم رو انجام میدم برای این که ببینید دقیقاً شبیه این بافت ها بشه. پس اگر بیام اینو اینجا وارد کنم این باف زیر قرار میگیره و ابتدا انتهای رجتون مشخص است. خب پس این باف رو اینجا ما توی این رج تموم کردیم و برای اتصال به سومین زنجیره پایه اول میایم بست میزنیم و الان این وی شکل با این پایه‌ای که از 3 تا زنجیره تشکیل شد اینجا کامل شده. خب حالا میخوایم بریم رج بعد رو باف بزنیم. من توی این قسمت که باف تکمیل هست براتون توضیح میدم. ببینید توی این قسمت وی شکل ما باید بیایم اول یه دونه پای بلند برجسته ببافیم. خب بعد روی همین پای برجستمون اینجا یه دونه پای بلند ببافیم. خب بعد توی این پای وسط 5 تا پای بلند ببافیم، روی این یه دونه پای بلند ببافیم و در نهایت اینجا یه پای بلند برجسته ببافیم که این حالت وی شکلش رو حفظ بکنه. پس این قسمت اول پای بلند برجسته بافته میشه، بعد پای بلندش اینجا اول پای بلند بافته میشه و بعد پای برجسته. خب و در انتها توی این قسمت هم اینجا 5 تا پایه داشتیم، 3 تا از این پایه ها رو میبافیم و پایه اول و پایه آخر رو رها میکنیم. حالا با هم ببافیم. خب
3 تا زنجیره میزنم معادل یه دونه پایه بلند و توی همین فضا 4 تا دیگه پایه میبافم. گفتم این قسمت باید 5 تا پایه این وسط ببافیم. توی همین فضا 4 تا دیگه پایه بلند میبافم که با این 3 تا زنجیره بشه 5 تا پایه بلند. ببینید 1 2 3 و 4 که با اون 3 تا زنجیره شد 5 تا. خب و بعد اینجا روی این پایه برجسته هم یه دونه پایه بلند معمولی، ببینید قلابو اینجا وارد میکنم. خب این پایه‌شو بافتم، حالا پایه بلند برجسته دور این میبافم. اینجا هم این وی تشکیل میشه، فقط ویمون بزرگتره و در انتها اینجا باید این باف رو انجام بدم. خب میام توی این قسمت پایه اول و پایه آخر رو رها میکنم و 1 2 3 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافم. 1 2 و این هم از سومین پایه بلند برجسته. خب اینو بافتم. حالا میام اینجا باید پایه بلند برجسته از رو ببافم. توی این وی همونطوری که گفتم ترتیبش رو بچه ها نگاه کنید، برای همه وی ها این باف رو انجام بدید. پایه بلند برجسته. خب توی همین پایه این قسمت میکشم این پایه بلند برجسته رو پایین و اینجا این گندمیش هست. خب اینطوری قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم و پایه بلندش رو میبافم به این صورت. خب پایه بلندش رو میبافم. حالا میایم پایه وسط و 5 تا پایه میبافیم. 1 2 3 4 و این هم از 5مین پایه که توی یه دونه پایه بافته شد. خب بعد میام روی این پایه برجسته اول پایه بلندش رو میبافم، همونطوری که گفتم این طرف چون قرینه میشه این طرف اول پایه بلند برجسته است بعد پایه بلند، اینجا اول پایه بلند بعد پایه برجسته که این وی شکل پایه های معمولی قشنگ وسطش قرار بگیره. درسته؟ مثل یه پرانتز، فرض کنید یه پرانتز باز میشه اینجوری. خب این هم پایه بلند برجسته به این صورت میشه. خب اگر اینجا اول پایه بلند برجسته مثل اینجا انجام بدیم و بعد پایه کوتاه پایه بلندش، این پایه بلند میفته این طرف و این وی زیبا نمیشه. خب حالا میریم توی قسمت این بافت 5 تایی، اولی و آخریش رو رها میکنیم و بافت پایه بلند برجسته از زیرش رو برای 3 تا از این پایه ها باف میزنیم. این کار رو باید 12 مرتبه تکرار کنید بچه تا انتها و در انتها هم بستمون رو بهتون میگم که چطور بزنید. خب اینو بافتم، یه دور دیگه اینو بهتون توضیح بدم که خیالم راحت بشه. پایه بلند برجسته، روی همین پایه بلند از این قسمت پشت پایه بلند معمولی میبافم، توی پایه وسط 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. روی پایه بعدی روی این پایه یه دونه پایه بلند میبافم و روی پایه بلند برجسته یه دونه پایه بلند برجسته از رو میبافم و این بافتمون این شکلی میشه. ببینید بچه‌ها اینجا داره پهن میشه، اینجا بسته میشه و این پترنی که ما اینجا داریم داره این شکلی شکل میگیره. ببینید من اگر اینو الان بخوام روی این قرار بدم اینجا هستیم، اینجای بافتیم. خب به این صورت این بعد جمع میشه، اینجا باز دوباره باز میشه. به انتهای رج که میرسیم بعد از اینکه این 3 تا پایه رو بافتیم میایم دور این پایه و پایه بلند برجسته رو میبافیم. خب به این صورت و بعد میایم پشت همین پایه دقیقاً جایی که باید باف میزدیم بافت پایه بلندمون رو میزنیم. خب بعد که این باف رو تموم کردیم میایم به این پایه اول زنجیره سومش بست میزنیم. بعد از اینکه بست زدیم نخمون رو قطع میکنیم چون که میخوایم قسمت شروع رج رو تغییر بدیم. ببینید بچه‌ها ما باید این قسمت این 2 تا پایه ها رو اینطوری با هم ادغام بکنیم. خب و اینجا بافت و اینجوری جمع بکنیم
و این باف رو اینجا پهن‌تر بکنیم. پس باف به این صورت خواهد بود که توی قسمت بافت جدا از اون ادغامی ها اینجا براتون توضیح بدم. ببینید این 3 تا پایه رو که داشتیم، پایه اول و سومش باید بافته بشه. توی این تیکه پایه این پایه رو میبافیم، این پایه رو هم میبافیم، پایه برجسته رو. خب و بعد تمام این 7 تا پایه که داریم 1 2 3 4 5 6 7 پایه بلند برجسته از زیر هستش. بعد روی این پایه هم میبافیم یه دونه پایه بلند و این پایه رو هم یه دونه پایه بلند میبافیم. خب پس بافتمون اینجا به این صورت است و بعد این دوتا رو با هم یکی میکنیم. حالا میام و از یک قسمتی که هر جا دلتون بخواد میتونید باف رو شروع بکنید. خب برای شروع از این قسمت، ببینید از این قسمت این طرف سمت راست، نه این طرف، از اینجا شروع میکنم، قلاب رو اینجا وارد میکنم و نخ رو بس میکنم. خب به این صورت 3 تا زنجیره میزنم. ببینید بچه ها، 1 نخ رو میبرم این طرف، 2 و مجدد این نخ رو میبرم این طرف و 3 تا زنجیره میزنم که معادل یه دونه پای بلنده و بعد انتهای این نخ رو کات میکنم. خب حالا پس روی این پای بلند برجسته توی این قسمت من یه دونه پای بلند زدم با 3 تا زنجیره تشکیل شده. خب میام روی پایه اول، ببینید اینجا میام و پای بلند میبافم، پای بلند معمولی. خب بعد از اینکه این پایه رو بافتم باید این دوتا پایه های برجسته رو با هم اینجا ادغام کنم که این قسمت گلبرگ به اصطلاح بسته بشه. نخ پشت قلاب، قلاب زیر این پایه بلند برجسته. ببینید توی مرحله میبافم نیمه از پایمون. خب نخ پشت قلاب و قلاب پشت این پایه بلند برجسته و اینجا این 3 تا لوپ رو با هم یکی میکنم. پس این قسمت بافتمون بسته شد. حالا ببینید دوستان نازنینم، همونطوری که براتون توضیح دادم ما باید این پایه بلند برجسته، این پایه که اینجا هست توی این 3 تا پایه سوم پایه بلند برجسته و همه این پایه ها رو ببافیم و از اینجا تا اینجا 11 تا پایه است که دوتای اول و دوتای آخرش پایه بلند معمولی هست و این 7 تا پایه که ما اینجا داریم پایه بلند برجسته از پشت هستش. خب حالا ببینید پس من اینو بافتم، میام چیکار میکنم؟ توی این 3 تایی که بافت زدیم اینجا رجقب 1 2 3 میام روی پایه سومش یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید اینجا خب روی پایه سوم از این پشت ببینید قشنگ مشخصه، یه دونه پایه بلند میبافم. خب معمولی. بعد میام روی این پایه بلند برجسته پشت این پایه‌ای که ادغام کردیم اینجا میافته. ببینید اینجا هم یه دونه پایه بلند میبافم، اینجا شد 2 تا پایه. خب براتون یه دور توضیح دادم که کامل توی ذهنتون شکل بگیره که باف به چه صورت است، اما 2 3 تا رو با هم میبافیم، نگران این موضوع نباشید. خب نخو میندازم پشت قلاب و میام توی این پایه ها. ببینید ما اینجا چند تا پایه داریم قبل از این پایه بلند برجسته؟ 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه داریم، 2 4 6 و 7 تا. خب این 7 تا رو پایه بلند برجسته از پشت میبافم به این صورت. ببینید 1 2 3. خب این نخو بعدا مخفی میکنم. 4 5 6 و 7 تا پایه به صورت برجسته از پشت میبافم به این ترتیب. خب این 7 تا رو که بافتم حالا میام روی پایه بلند برجسته و روی این پایه هم پایه بلند معمولی میبافم. پس فقط 7 تا برجسته از پشت داشتیم روی این پایه بلند. ببینید روی این و این میام و پایه بلند معمولی میبافم. خب بعد که این معمولی ها رو بافتم به جای اینکه بیام این پایه رو ببافم میام این دوتا رو با هم ادغام میکنم. نخ پشت قلاب این پایه بلند برجسته رو اینجوری
میگیرم. خب و بعد نخ پشت قلاب و اینجا پای بلند برجسته بافته میشه و همونطور که گفتم این سه تا پای اول و سومش رو میبافیم، ولی وسط اینجا رها میشه و به جاش این پایه رو میبافیم. خب حالا مجدد بافتمون رو باید انجام بدیم. این پایه سوم پای بلند برجسته رو پای بلند معمولی میبافم، این 7 تا پای بلند برجسته از پشت و این پایه رو پای بلند معمولی میبافم. ما توی این قسمت 11 تا پایه خواهیم داشت. 2 تای اول و 2 تای آخر پای بلند معمولی هست و 7 تای وسط پای بلند برجسته از پشت هست. ببینید بچه‌ها، من اینجوری میام نخ و پشت قلاب که انداختم این قسمت بافت رو میدم پایین و این پایه سومی که بهتون نشون دادم رو خب پایه بلند معمولی میبافم، بعد میام اینجا روی پای بلند برجسته اینجوری پای بلند معمولی رو میبافم. 2 تا پایه رو الان بافتم. خب حالا میریم دونه دونه این پایه ها رو پای بلند برجسته از پشت میبافم. ببینید 1 2 3. اگه با من بافت بزنید هیچ مشکلی ایجاد نمیشه. در حال حاضر که توی پاییز سال 404 هستیم، من گروه رفع اشکال هم براتون زدم که اگر دلتون بخواد میتونید عضو گروه رفع اشکال بشید و توی اون گروه به تمام سوالاتتون مربوط به آموزش های یوتیوب خودم پاسخ خواهم داد. پس اگر دوست دارید عضو بشید حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال کنید، اونجا به هم پیام بدید تا لینک گروه رو خدمتتون ارسال کنم. گروهمون پیوی هست و هر کدوم از شما عزیزان دوست دارید علاقه‌مند هستید میتونید با لینکی که براتون ارسال میشه عضو گروه بشید و طبق قوانینی که گروه داره اونجا من در خدمتتون خواهم بود. خب این 7 رو بافتم. حالا میام روی این پایه بلندی که ببینید اینجوریه. خب روی این پایه بلند میام پایه بلند رو میبافم و بعد روی این 3 تا پایه که اینجا داریم اولیش رو هم میبافم و بعد میام ادغام رو انجام میدم. ببینید و گلبرگمون جمع میشه. ببینید اینجا پایه بلند برجسته نیمه و این طرف هم پایه بلند برجسته نیمه رو میبافم، با هم یکی میکنم و بافتمون ببینید این شکلی میشه. خب من هر وقت که ماندالا میبافم هوش اون فردی که طراح این ماندالا هست رو واقعا تحسین میکنم و بهشون افتخار میکنم که همچین آدم‌های با استعداد و هنرمندی وجود دارن. کیف میکنم واقعا. خب این باف رو میارم پایین و روی پایه سوم که پشت این باف هست ببینید اینجا یه دونه پایه میبافم. خب و بعد میام روی این پایه بلند توی این قسمت پشت این پایه برجسته اینجا گندمیش اینجوری قلابو وارد میکنم و یه دونه پایه بلند میبافم. حالا 7 تا پایه بلند برجسته از پشت باید ببافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پای بلند برجسته از پشت میبافم. بعد یه دونه پای بلند روی این پای بلند برجسته میبافم به این صورت ببینید و بعد یه دونه پای بلند هم روی پای بلندی که توی این 3 تا دست 3 تایی هست میبافم. خب و بعد ادغام رو انجام میدم به این ترتیب و این کار رو تکرار میکنم. ویدیو رو نگاه کنید و با رج‌ها همراه بشید. هر جا که احساس کردید ویدیو رو پاس کنید و بافت رو تموم کنید رجتون رو و بعد وارد رج بعدی بشید. خب و همونطور که گفتم حتما این آموزش رو فقط و فقط از کانال یوتیوب خودم بهار عسکری آکادمی دنبال بکنید. من اینو بافت رو تموم بکنم و بعد انتهای بافت هم میگم که چطور بافت رو شما تموم کنید. این نخ رو هم لابلای بافتتون مخفی کنید. انتهای رج که میرسیم به سومین زنجیره این پایه اول بست میزنیم. خب و این رج رو تموم میکنیم. مجدد میایم روی پایه بعدی. ببینید پایه بعدی رو بست میزنیم.
پایه بعد رو هم بس میزنیم و رج جدید رو میخوایم شروع بکنیم. رج جدید رو دقیقاً از بالای این ادغام میخوایم شروع بکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم قد کار و بعد میایم دور این ادغام یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافیم. ببینید این رج خیلی آسونه بچه‌ها. روی پای ادغامی ها یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافیم و تمام این 11 تا پایه رو باید پای بلند برجسته از زیر ببافیم و بعد باز مجدد میایم روی پای بلند ادغامی و پای بلند برجسته از رو میبافیم. به این صورت با هم ببافیم. ببینید این 2 تا پایه این پشت، ببینید 2 4 6 8 10 11 از اینجا اینطوری شروع میکنید به بافت. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و یه دونه دیگه هم مونده، این رو هم ببافم. 11. این 11 تا پایه رو که بافتم میرسم به پایه ادغام و یه دونه پایه بلند برجسته اینجوری. ببینید زیر 2 تا این پایه های بلند نیمه بود با هم ادغام کرده، قلاب رو وارد میکنیم و پایه بلند برجسته رو میبافیم. اینجا 11 تا پایه بلند برجسته از زیر، اینجا یه دونه پایه بلند برجسته از رو و به همین ترتیب تا انتهای رج این باف رو انجام بدید. به انتهای رج که میرسیم، بعد از اینکه این 11 تا پایه رو بافتیم میایم به این زنجیره سوم. ببینید این زنجیره سوم بس میزنیم. خب توی این رج ما باید یه دونه پایه وی شکل توی این قسمت داشته باشیم و این 11 تا پای اول و پای آخرش رو رها میکنیم و 9 تا پایه وسط رو میبافیم. خب میام روی این پایه برجسته بس میزنم. خب 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. خب و بعد دور همین پایه برجسته یه دونه پایه برجسته بلند میبافم از رو. ببینید اینطوری. خب حالا میایم روی این 11 تا پایه، همونطوری که گفتم پایه اول و پایه آخرش رو رها میکنیم و 9 تا از این پایه های وسطش رو میبافیم به صورت برجسته از پشت. ببینید اینطوری. 1 پایه اولش رو رها کردم. خب 2 3 4. این باف رو قبلا پایین تر داشتیم با پایه کمتر، برای همین خیلی براتون آسون خواهد بود دیگه. ببینید الان تا اینجا من 5 تا از این پایه ها رو بافتم. 6 7 8 و این هم از نهمین پایه. خب این پایه نهم رو که میبافم این پایه آخر رو رها میکنم. خب حالا میرسیم به این پایه برجسته، میام یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. خب مثل این قسمت که وی شکل ها رو تشکیل دادیم اینجا هم به همون صورته. پایه بلند برجسته رو که بافتم میام روی خود این پایه بلند برجسته اینو میدم پایین و این پایه این گندمی رو خب اینجا میگیرم و یه دونه پایه بلند معمولی میبافم و بعد مجدد روی این پایه بلند برجسته میام اینجا و پایه بلند برجستش رو میبافم و اینجا یه فضای وی شکلی ایجاد شد که وسطش یه دونه پایه بلند داره. اینجا 9 تا پایه بلند برجسته از زیر و اینجا یه دونه وی شکل، وسطش هم یه دونه پایه بلند. یه دونه دیگه هم میبافم براتون، تون اولی رو رها میکنم و 9 تا پایه بلند برجسته از زیر رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه رو بافتم. پایه 11 1 و 11 رها میشه. میام روی این پایه بلند برجسته
یه دونه پای بلند برجسته میبافم و روی این پایه، همین پایه قسمت بالاش قلابم وارد میکنم، پای بلند میبافم و بعد روی همین پایه مجدد یه دونه پای بلند برجسته میبافم و تا انتها 12 مرتبه این باف تکرار میشه. خب به انتهای رج که رسیدیم باید این قسمت وی شکل رو تموم بکنیم و قبلا خدمتتون عرض کردم ما وی هایی که داریم این اولی رو که باف میزنیم دومی روی اون قرار میگیره، برای همین این پایی دوبل برجسته رو میدم قسمت پایین. خب و بعد اینجا قلاب رو وارد میکنم و پای برجسته رو میبافم که این قسمت هم این دوتا اینجوری قرار بگیره و بعد میام به سومین زنجیره بس میزنم. این باف رو براتون توضیح میدم. ببینید دوستان نازنینم، اینجا که ما 9 تا پایه داشتیم، توی این رج 2 تا پایه اول و 2 تا پایه آخر رو رها میکنیم و اینجا 5 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. حالا میایم اینجا و این بافت وی رو روی این پایه وسطی باید ایجاد بکنیم. خب من میام اول روی این پایه بلند برجسته یه پایه بلند برجسته میبافم، بعد دقیقاً توی همین نقطه ببینید اینجا پایه بلند برجسته بافته میشه، قلاب رو توی همین پایه وارد میکنم و اینجا هم پایه بلند میبافم. خب بعد میام یه دونه پایه بلند برجسته، یه دونه پایه بلند و یه دونه پایه بلند اینجا میبافم، یعنی روی این پایه 3 تا پایه میبافم و دقیقاً این بافت وی رو روی این پایه ایجاد میکنم. بعد میام توی این پایه اینجا پایه بلند میبافم و بعد روی این پایه بلند برجسته میبافم. 2 تا از این پایه ها رها میشه، 5 تا پایه بلند برجسته از زیر این 2 تا رها میشه و بعد اینجا یه دونه پایه بلند برجسته، یه دونه پایه بلند، یه پایه وی شکل اینجا تشکیل میشه که تشکیل شده از پایه بلند برجسته، پایه بلند و پایه بلند برجسته، اینجا پایه بلند و اینجا هم پایه بلند خواهد بود. حالا بریم ببافیم با هم. خب اولین پایه رو با 3 تا زنجیره میبافم و بعد میام دور همین پایه که زنجیره داشت یه دونه پایه بلند برجسته میبافم، چون قرار بود ما اینجا یه وی تشکیل بدیم دیگه، درسته؟ بعدن میام اینجا مجدد پایه بلند برجسته رو میبافم. خب میام روی این پایه بلند برجسته اینجا یه دونه پایه بلند میبافم و بعد دور این پایه بلند برجسته پایه بلند برجسته میبافم. خب الان اینجا این شکلی بافت رو انجام دادیم. بعد اینجا پای بلند برجسته پای بلندش رو میبافم و بعد اینجا هم پای بلند برجسته رو میبافم که در انتها متوجه میشید به چه صورت هست. خب ببینید این 2 تا پایه رها میشه و باید 5 تا پایه 1 2 3 4 5 تا از این پایه ها رو پای بلند برجسته از زیر ببافم. پس اینجا 9 تا پایه‌مون به 5 تا پایه تبدیل میشه، 2 تا از اول و 2 تا از آخر. ببینید بچه‌ها توی ماندالا بافی به خاطر اینکه کارمون چیر نخوره تعداد پایه هامون و افزایش هامون توی قانون گرد بافی باید اصولش رعایت بشه. برای همین وقتی که اینجا تعداد پایه های عالم تعداد 3 تا پایه، اینجا میشه تقریبا 3 4 5 6 7 تا پایه میشه، یهو 4 تا پایه اضافه میشه، از این طرف تعداد پایه ها کم میشه که این باف چیر نخوره. برای همین طراحی ماندالا خیلی جذابه. خب این 2 تا پایه رها میشه، میام روی این پایه بلند برجسته و اینجا پایه بلند برجسته‌شو میبافم و همونطور که گفتم مجدد باید بیام توی همین پایه بلندش رو ببافم. خب اینو که باف زدم بعد میرسیم به پایه وسط که باید یه دونه پایه وی شکل رو باف بزنیم. یعنی چی؟ یعنی اول قلاب و زیر این پایه وارد میکنم و پایه بلند برجسته رو میبافم. بعد پایه دومش رو میام اینطوری ببینید روی پایه میبافم. اینو دیگه بلد هستین تا اینجا اگر اومدین. و بعد پایه سوم رو اینجا روی همین پایه برجسته از رو میبافم و اینجا یه دونه پایه وی این وسط تشکیل شد و بعد میام روی پایه برجسته یه دونه پایه بلند میبافم و بعد دور این پایه برجسته میبافم. صدام گرفت، یک سر نشستم دارم براتون ضبط میکنم. این 2 تا پایه رها میشه، 5 تا پایه بلند برجسته از زیر رو میبافم. 1 2 3 4 و 5.
خب اینو بافتم، میرسم به این پایه وی و باید وسطش یه دونه وی تشکیل بدم. روی این پایه برجسته اول پایه بلند برجسته میبافم. بعد روی این پایه اینجا رو همون پایه بلندش رو میبافم. بعد میام رو پایه وسط و یه دونه پایه وی میبافم. به این صورت برجسته، پایه بلند معمولی و بعد مجدد روی همین پایه بلند برجسته رو میبافم. بعد میام روی این پایه بلند برجسته اول پایه بلندش رو میبافم و بعد میام پایه برجستش رو باف میزنم و دلیل اینکه اول اینجا این شکلی بافته میشه رو پایینتر توی رج‌های پایینتر براتون توضیح دادم. خب این باف رو بچه‌ها تکرار میکنید تا به انتهای رج برسید و بعد هم بچه‌ها در انتها کارتون رو یا سوزن کشی میکنید یا بخار میدید که توی پیج اینستاگرام آموزش سوزن کشی رو براتون گذاشتم. خب میرسیم به انتهای رج و بعد از اینکه این 5 تا پایه رو بافتیم، این دوتا رو رها کردیم، میایم به این پایه برجسته اول یه دونه پایه بلند برجسته میبافیم و بعد این قسمت بالا، ببین اینجا یه دونه پایه بلندش رو میبافیم و اینجا میرسیم به اون پایه‌ای که باید وی شکل میشده. این پایه بلند وسطش هست و این پایه سومش باید باشه و پایه اولش رو اینطوری باف میزنیم. ببینید اینجا، از اینجا این زیر میایم و پایه بلند برجستش رو میبافیم و بعد به این پایه وسطش که سومین زنجیره هست بس میزنیم و این قسمت هم بافتمون این شکلی شد. پس ببینید الان ما 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه داریم. خب توی این رج من این قسمت رو براتون توضیح بدم. توی این قسمتی که 7 تا پایه داریم، پایه وسطش یعنی پایه 4 مجدد میاد و بافت وی شکل رو براش خواهیم داشت و ما توی این قسمت میایم اول پایه بلند برجستش رو میبافیم، بعد روی همین پایه یه دونه پایه بلند میبافیم، این پایه رو برجسته میبافیم، این پایه رو برجسته میبافیم، روی این پایه وی شکل ستایی رو ایجاد میکنیم، پایه برجسته، یه دونه پایه بلند معمولی و اینجا هم پایه برجسته و بعد توی این قسمت هم پایه اول و پایه آخر رو رها میکنیم و این 5 تا پایه رو 3 تاشو فقط میبافیم از پایه بلند برجسته از پشت. مجدد اینجا به این شکل بافته میشه. حالا بیایم با هم ببافیم. ببینید 3 تا زنجیره میزنم، این پایه وسط هم هست خب که این معادل پایه بلند هست و بعد میام دور همین پایه زنجیره ها یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. قراره روی این یه پایه وی شکل تشکیل بشه که در انتهای رج که بافتم و تموم میکنم تا به اینجا برسم یه دونه دیگه پایه بلند برجسته میبافم که این قسمت وی شکل و 3 تا پایه رو داشته باشیم. خب میام روی این پایه برجسته میبافم، روی این پایه بلند اینجوری برجسته میبافم. ببینید این قسمت برجسته هایی که داره پخش میشه و این شکلی میشه. ببینید این قسمت اینها داره جمع میشه، اینجا باز میشه و این وسط ها ببینید همش وی شکل هایی هستش که اضافه کرده. از این وسط ما داریم پایه اضافه میکنیم. خب اینو بافتم، بعد میام اینجا ببینید روی پایه بلند یه دونه پایه بلند میبافم. اینجا هم افزایشی داریم دیگه، ببینید یه دونه اینجا بافته میشه، یه دونه هم پایه برجستم و بر همین این بزرگ و بزرگتر میشه. بعد دور این پایه برجسته هم با برجسته میبافم. خب میرسم به اینجا، اولی و آخری رو رها میکنم. 3 تا از این پایه ها رو از پشت پایه بلند برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3 و بعد میرسم به این قسمت. ببینید اینجا میام اول پایه بلند برجسته رو میبافم، بعد روی همین پایه این قسمت پشتش میفته. ببینید اینجا پایه بلند میبافم. خب بعد میام اینجا پایه بلند برجسته، ببینید اینجوری بافته میشه. بعد پایه بعدی هم برجسته میبافم. خب میرسیم به پایه وسط و اینجا باید یه پایه وی شکل ستایی رو ایجاد کنیم. اول قلاب و وارد این زیر اینجا وارد میکنم و بعد پایه بلند برجسته رو میبافم. بعد میام پشتش، ببینید این قسمت بالا پایه بلندش رو میبافم. اینا دیگه تکرار هست، برای همین الان من احساس میکنم دیگه کامل متوجه شده و بعد مجدد دور همین پایه
یه دونه پایه بلند میبافم برجسته. الان یه دونه پایه شد 3 تا پایه، 2 تای اول و آخر برجسته و وسطی پایه بلند معمولی. بعد میام روی این پایه برجسته میبافم، روی پایه بعد هم ببینید برجسته و بعد روی این پایه برجسته اول یه دونه پایه بلند معمولی میبافم و بعد دور این همین پایه یه دونه پایه بلند برجسته میبافم و ببینید تعداد پایه هامون اینجا شد 2 4 5 6 7 8 9 10 11 تا و بعد اینجا هم 5 تا پایه میشه. 3 تا پایه اول و پایه آخر رو رها میکنم و همین باف رو تکرار کنید بچه ها، به خاطر اینکه ویدیو این آموزش فکر کنم خیلی طولانی بشه و من نمیتونم آموزش ها رو دو قسمتی بکنم. شما اگر خواستید این رج ها رو تکرارش رو ببینید یه ذره برگردید عقب‌تر و این قسمت رو تکرارش رو ببینید و برای 12 قسمت این کار رو انجام بدید. خب به انتهای رج دارم میرسم. این 3 تا پایه رو که باف زدم میام این قسمت باید تکمیل بشه دیگه، درسته؟ پایه بلند برجسته، خب پشتش پایه بلند، بعد اینجا پایه بلند، روی پایه بعدی هم پایه بلند میبافم و اینجا پایه وی شکل بود دیگه، درسته؟ پس باید بیام و ببینید این پایه رو یه ذره میدم پایین و دور این پایه رو میبافم و این پایه وی شکل تشکیل شد و به سومین زنجیره بس میزنم. الان ببینید بچه ها پایه ها رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا پایه داریم. خب این قسمت رو دقت کنید بچه ها، توی این رج هم پایه وسط یعنی 2 4 5 ششمین پایه باید وی شکل بشه و دقیقا همین اتفاقی که اینجا افتاد رو انجام میدیم و توی این قسمت 3 تا پایه اول و پایه آخر رها میشه و پایه وسطش بافته میشه. خب بیاین از همینجا شروع کنیم. خب ببینید این پایه وسطش رو میبافم چون باید وی شکل بشه دیگه. خب بعدن اون قسمت وی شکل مثل اینجا توی اتصال کامل میشه. خب پایه بلند برجستش هم بافتم، میام روی این پایه بلند برجسته میبافم به این صورت. این پایه بلند برجسته بافته میشه، پایه بعد هم به همین ترتیب. ببینید پایه بعد هم پایه بلند برجسته میبافم. به پایه بلند برجسته توی این قسمت میرسم، اول پایه بلندش رو میبافم و بعد پایه بلند برجسته رو به این صورت. خب حالا اینجا 3 تا پایه دارم، میام و توی این قسمت ببینید دومین پایه رو میبافم، پایه اول و پایه سوم رها میشه. خب حالا میرسیم به این قسمت. اینجا ما این قسمت رو نصفه بافتیم. این قسمت رو دقت کنید، ببینید پایه اولش رو برجسته میبافم به این ترتیب، بعد اینجا پشت همین برجسته پایش رو ببینید اینجا پایه بلند رو میبافم، پایه بعدی برجسته، پایه بعدی برجسته، پایه بعدی برجسته، پایه بعدی برجسته. به این قسمت وی رسیدم. خب و اون پایه وسط این پایه وی که باید مجدد یه پایه وی روش ایجاد بشه. ببینید 2 4 6 تا پایه بافتم تا برسم به این پایه. خب میام یه دونه پایه وی اینجا تشکیل میدم، یعنی یه دونه پایه برجسته میبافم، بعد روی همین پایه یه دونه پایه بلند میبافم. خب و بعد مجدد اینجا پایه برجسته بافته میشه به این ترتیب. میام روی این پایه بلند برجسته، روی این پایه بلند برجسته، روی این پایه بلند برجسته، پایه بعدی هم همینطور، بعد اینجا پایه بلند معمولی و بعد هم روی پایه بلند برجسته یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. الان ببینید چند تا پایه داریم، 2 4 6 8 10 12 14 15 تا پایه داریم. خب میایم روی پایه بلند دوم
و پای بلند برجسته از پشت میبافم و مجدد باید بافتمون رو انجام بدیم. پای برجسته، پایه بلند. بچه ها یه رج دیگه این کیف تموم میشه، این موتیف، این ماندالا. پایه برجسته، این 4مین پایه، 5 6. خب پایه 7مو باید وی ببافم، یعنی یه دونه پایه برجسته، یه پایه معمولی و یه پایه برجسته. خب بعد پایه برجسته، پایه برجسته، پایه برجسته، پایه برجسته، یه دونه پای بلند معمولی و این هم از پایه برجسته. خب توی این سه تا دومیشو از پشت میبافم و ادامه بدید بچه ها تا انتهای رج. یه رج دیگه که باف زدید، این باف رو از پشت میتونید بخار بدید یا اینکه سوزن کشی کنید. خب من این رج رو تموم کنم. خب داریم به آخرین رج ها نزدیک میشیم. خب ببینید بچه ها، من تا اینجا بافتم و انجام دادم، باید این قسمت رو تکمیل کنم. بعد از اینکه این پایه تک رو بافتم، پایه بلند برجسته رو میبافم، بعد توی همین پایه بلند معمولیش رو میبافم، بعد مجدد پایه بلند برجسته از رو. خب مجدد پایه بلند برجسته از رو، پایه بلند برجسته و همچنین پایه بلند برجسته. خب تا اینجا که بافت و انجام دادیم، خب ببینید مجدد باید بیام اینجا پایه وی رو تشکیل بدم که همونطور که بهتون گفتم باید اینطوری قلاب اینجوری اینجا وارد کنیم. خب به این ترتیب و بعد میایم به سومین زنجیره بس میزنیم. خب حالا بچه ها توی این رج ما باید روی همه این پایه ها پایه بلند برجسته ببافیم، افزایش نداریم و این دوتا پایه رو اینجا با هم ادغام میکنیم. برای اینکه این پایه بلند برجسته ابتدایی رو هم باف بزنیم، بس تو ببینید چه جوری میزنم، چون من باید این رو دیگه نمیخوام زنجیره بزنم. خب میام چی کار میکنم؟ فکر میکنم که میخوام این پایه رو پایه برجسته ببافم، برای همین قلاب اینجوری از پشت وارد میکنم و اینجا بستو میزنم. خب و بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنم که این معادل یه دونه پای بلند برجسته بشه. خب یه ذره این پایه رو هول میده به جلو. خب میام توی این پای بلند برجسته میبافم، توی این پای بلند برجسته، توی این پای بلند برجسته میبافم، تو پای بعد پای بلند برجسته، پای بعد هم پای بلند برجسته. ببینید پای بعد پای بلند برجسته به این صورت. الان ببینید چند تا پایه داریم، 2 4 6 7. حالا میام این 2 تا پایه رو با هم ادغام میکنم. این پایه تکی که وسط بافته بودیم و دیگه بهش کاری نداریم، میام قلاب و زیر این پایه برجسته میکنم و یه پایه بلند نیمه میبافم و این پایه برجسته رو هم اینطوری قلاب وارد میکنم، پایه بلند نیمه و با هم یکی میکنم و بافتمون اینجوری شد. بچه ها ببینید اینجا به این صورت بافتمون جمع شد. حالا اینجا ببینید غیر از این پایه آخر 2 4 6 8 10 12 13 تا پایه دارم. خب اینجا رو ببینید، اینجا هم همینطور 13 تا پایه داریم. ببینید این شکلی میشه بافتمون 2 4 6 8 10 12 13 و اینجا با هم ادغام شده، مجدد 13 تا پایه و ادغامی و به همین ترتیب این باف رو باید انجام بدید و در انتهای رج نخمون رو کات میکنیم. ببینید 1 2 3 فقط پای بلند برجسته داریم دیگه، پشت پای برجسته ها دیگه پای بلند معمولی نمی بافیم. 4 5 6
7. ببینید دور این پایه وسطیه که 7مین پایه میشه، پایه بلند برجسته از رو. 8 9 10 11 12 و آخرین پایه اینه. 13مین پایه رو میبافم. بعد این دوتا پایه بلند برجسته رو با هم یکی میکنم. ببینید اینطوری اینو رها میکنیم. این پایه دیگه تو این ردیف اصلا کاری بهش نداریم و بعد این پایه نیمه میبافم و با هم یکی میشن. ببینید بچه ها بافتمون اینجوری شد و الان خیلی این بافت ناجوره. حتما باید بخار بخوره یا سوزن کشی بشه که من بخارش میدم و از پشت میذارم بخار میدم. و بخار رو بچه ها به خاطر اینکه این بافت برجسته داره به هیچ عنوان محکم اتو نذارید که این پخ بشه و تخت بشه. حیفه واقعا. این بافت قشنگیش به برجسته بودنشه، ولی خب حتما باید بخار بخوره که این بافت باز بشه و زیبا بشه و چین و چروکش هم از بین میره، چون که ما داریم اینجا هرچی چین هست توی این بافت جمع میکنیم. خب من این رو میبافم تا انتهای رج. بستش رو هم بهتون میگم و بعد تبله رو هم بهتون آموزش میدم، اتصال و تمام. خب دوستان نازنینم، من آخرین پایه رو باف زدم، اما اتصالش رو میخوام با سوزن انجام بدم که باف بشه بافت مخفی و حتما کارتون رو بخار بدید. ببینید من اینو بخار دادم. این نخ رو اینجا کات میکنم و با سوزن، حالا این سوزن من یه ذره ضخیمه، حالا یه سوزن کوچیک‌تر. خب باید بیایم ببینید این پایه‌ای که اینجا زنجیره داره رو رها بکنید و توی این پایه اول، نه پایه دوم میشه. خب اینجا سوزن رو وارد کنید خب و بست مخفی بزنید. مجدد از توی همین پایه این سوزن رو عبور بدید و اینجا یه بست مخفی رو ایجاد بکنید که جایگزین این پایه بشه. حالا چون نخمون نخ کاغذی هست، به خاطر آهار شاید این پایه بیاد رو و شما با دستتون اینو ببرید زیر و بعد این زنجیره رو بکشید که اینجا به این صورت در بیاد و بعد از اون میاین و این نخ رو لابلای بافتتون مخفی میکنید که کارتون محکم بشه. قبلا هم گفتم نخهای رافیا رو میتونید از چسب ماتیکی استفاده کنید و چسب ماتیکی بزنید و محکم کاریشو انجام بدید. خب اینو که مخفی کردم با همین سوزن درشتم مخفی شد. خب باید اینجا رو یه ذره فرم بدم. اوکی. خب حالا باید تبله کیف رو ببافیم. من این طرف کیف رو بافتم، تبله رو بس کردم یه طرفش رو و تبله خیلی به خودتون بستگی داره بچه ها. اینکه چه مدل بافتی بزنید، بافت پای کوتاه رفت و برگشت بزنید، پای متوسط رفت و برگشت بزنید، یا روشی که توی کیف منگو بهتون آموزش دادم که یک روش بسیار محکمه، بافت گندمی بزنید و این تبله خیلی محکم و شق و رق باسته. میتونید از اون هم استفاده کنید، از اون تکنیک. یا اینکه برای تبله میتونید خلاقیت به خرج بدید، از پارچه های ضخیم مدل های مختلف میتونید استفاده کنید یا میتونید از چرم استفاده کنید. این دیگه به خودتون بستگی داره. اما من چیزی که بافتم رو بهتون آموزش میدم و اینکه اندازه تبله هم به خودتون برمیگرده. من این تبله برای من 6 سانت شده. خب و نکته دیگه این هستش که برای اینکه تبله رو بدونید چقدر بافت بزنید، ببینید من اومدم از این قسمت، از هر جایی که این کار رو دوست دارید، خب این طرف از هر جایی که دوست دارید، خب مثلا اینجا، خب این دوتا رو کامل رها میکنید. خب و بعد میایید وسط این و وسط این پایه رو در نظر میگیرید و از اینجا میایید و باف میزنید، یعنی رفت و برگشت به این میزان باف میزنید. تعداد رج ها میتونه به اندازه تعداد این پایه ها باشه. اگر پایه کوتاه میزنید، اگر پایه متوسط میزنید، کار منو دقت کنید. این نخو قطع نکردم، باف میزدم وصل میکردم، باف میزدم وصل میکردم که در نهایت ببینم که چقدر نیازه که
بافتم رو ادامه بدم. پس نختون رو، نخی که دارید بافت میزنید رو زمانی کات کنید که ببینید، زمانی کات کنید که به اون اندازه که میخواین رسیده باشه. خب من این نخ رو اتصالش رو هم انجام داده بودم ولی باز شده. خب حالا اینو بهتون آموزش میدم. ببینید حالا که باز شده اینو بگم، وقتی که بافتتون رو تموم شد که الان بهتون آموزشش رو میدم، اینو باید بیاین ببینید از این قسمت بافتتون پایه کامل اینجوری گندمی کامل رو میگیرید. از این طرف هم که توی قسمت رج ها رفت و برگشتی ها هست میاین و اینجوری یکی از این بافت ها رو میگیرید و بست میزنید. خب حالا بافت رو بهتون نشون میدم. این نمیدونم شانس شما بود باز شده. خب حالا من این رو تا اینجا ببینید دقیقاً این پایه وسطیه باید اتصالش رو انجام بدم و بعد اون طرف رو اتصال بدم. ولی قبل از اینکه بخوام اون طرف رو اتصال بدم میخوام به شما بافت این قسمت رو آموزش بدم، بعد اتصال اون طرفش رو هم بهتون میگم و عملا کیف ما و بافت ما تموم میشه. خب برای قسمت تبله ببینید دوستان نازنینم، همونطور که گفتم خیلی سلیقه‌ای هست و من قبلا تبله های متفاوت توی کانال براتون گذاشتم اگر دلتون بخواد، یا بافت دسته های متفاوت که میتونید از اون بافته ها هم استفاده کنید. خب من اومدم و 12 تا زنجیره زدم برای قسمت تبله. ببینید به این صورت 12 13 تا، بستگی داره که با چه نخی بافت میزنید، دوست دارید ضخامت تبلتون چقدر باشه، این همش به خودتون بستگی داره. خب و بعد اومدم از زنجیره دوم شروع به بافت پایه متوسط کردم برای اینکه لبه کار تمیزتر باشه. توی این لوپ های پشتی زنجیره ها پایه متوسط رو شروع کردم به بافتن. در انتهای هر رج هم یه دونه زنجیره زدم و بافت پای متوسط رو کارو برگردونم و بافت پای متوسط رو انجام دادم. و اگر اشتباه نکنم نمیدونم 120 رد شد چقدر شد که اون هم به نختون، به قلابتون، به دست بافتتون همه اینو بستگی داره. خب برای همین دقیق نمیتونم بهتون بگم که چند رج ببافید. فقط نکته‌ای که هست اندازه‌ای که میخواین تبله کنار کیف رو تشکیل بده باید بافت بزنید و نختون رو قطع نکنید. مثلا به انتهای یه رجی که احساس کردید اوکی الان میتونم وصلش بکنم رسیدید، حلقه نختون رو اونجا رها کنید و بعد با یه نخ دیگه اتصال رو انجام بدید و اگر احساس کردید که بافت باید کمتر بشه خب میشکافید، اگر احساس کردید که بافت باید بیشتر بشه ادامه میدید. خب این رج اول رو من بافت زدم، یه دونه زنجیره میزنم، زنجیرم قدش یکم بلندتر از یه دونه زنجیره است. خب زنجیره رو رها میکنم و توی این پایه از اول شروع میکنم پایه متوسط رو بافتن و نخ پشت قلاب وارد پایه و به این ترتیب شما میتونید این بافت رو انجام بده. حتی اگر احساس کردید که دلتون میخواد بافتتون ضخیم‌تر باشه، چند تا ایده بهتون میدم. میتونید بین رج ها در انتها که بافت رو تموم کردید بین رج ها توی این قسمت ها بست بزنید، اینجوری بست بزنید که کارتون محکم تر بشه. یا اینکه میتونید این بافت رو دولا بافید، یعنی که بیاین یه مرتبه بافت رو انجام بدید و بعد از اون مجدد یه دونه دیگه ببافید و به هم متصل کنید. این هم یه روش هست. میتونید از بافت گندمی که توی کیف منگو بهتون آموزش دادم تبله رو بافت بزنید. خیلی میتونید بافت های متنوعی رو بچه ها ایجاد بکنید، این به خودتون بستگی داره. خب حالا فرض کنید که به ارتفاع مورد نظر رسیدید و این رو رها کردید. خب و بعد یا این طرف نخ رو اتصال دادید یا یه نخ جدید اتصال میدید و بعد شروع میکنید به بست زدن. خب حالا من این طرف رو کامل بست زدم. ببینید من اینو بست زدم، این نخم اینجا باید از تو این حلقه در بیارم. خب من اینو بست زدم و نخ بستم رو ادامه میدم. نزدیک 10-20 متر از این نخ رو من رها میکنم. خب به خاطر اینکه میخوام اون طرف بافتم با این نخ
ببافم خب و بست بزنم. حالا ببینید بچه ها آخرین بست رو که روی این پایه، ببینید این پایه وسطی است، باید روی این پایه بزنم. اینو اینجا بستشو که زدم شروع میکنم ببینید میام اینجا یه زنجیره میزنم و میام لبه بافتم رو هم بست میزنم. این نخ رو بعداً لابلای بافت مخفی میکنم. خب لبه بافت رو میام بست میزنم. این دل بخواهی هست بچه ها، میتونید اصلا این کار رو نکنید. برای اینکه نخ رو قطع نکنم اینها این کار کردم. باز هم میگم این بافت ها این قسمتاش دیگه سلیقه‌ای هست. مثلا طراح روز که این آموزش رو ضبط کرده بودن، بافت این قسمت تبله رو اینطوری رفته بودن، پای کوتاه به صورت رفت و برگشت، ولی من احساس کردم که این مدل راحت تره و راحت تر هم میشه آموزشش رو گذاشت. خب حالا ببینید بچه ها، من این بافت رو تا اینجا انجام دادم و حتما وقتی که بست زدید این دو قسمت رو حتما بخار بدید، هم این طرف رو هم این طرف رو. به خاطر اینکه بچه ها ببینید ما این پایه ها رو اینجوری داریم، این پایه ها زور زیادی داره و خودش رو به داخل دوست داره تمایل پیدا کنه. خب برای همین اگر بخار بدید خیلی این قسمت راحت تر میخوابه. باز هم هرچی بخار بدید یه ذره این باف به خاطر اینکه این پایه‌های برجسته این حالتی هست یه ذره احتمال داره که بافتتون به داخل هدایت بشه وقتی تبله تقریبا نازکی وصل میکنید، اما باز هم زیبایی خودش رو حفظ خواهد کرد. خب حالا من این کار رو ببینید، این قسمتی که بست زدم رو میخوام توی بافت باشه، لبه بافت نباشه، برای همین دنبال این میگشتم. خب ببینید بچه ها، من الان باید دقیقاً مشخص کنم این دوتا از هر جا که خواستید فرق نمیکنه. خب این دوتا قسمت روی این قسمت باشه و بعد اتصالم رو بیام روی این. ببینید این پایه گفتم دوتا از این طرف، نصفی از این طرف، نصفی از این طرف. خب الان این پایه وسط من هست. خب پس قلابم رو وارد این پایه میکنم. خب اینو هنوز نبافتم، آخریشو هم ببافم. خب یه دور آخریشو میبافم. خب ببینید پایه وسط رو پیدا میکنم که این پایه باشه. خب اینجا قلابم رو وارد میکنم تو این نخ، ببینید، و بعد اینجوری درش میارم. خب ما بافتی که داریم انجام میدیم این قسمت بستمون روی کار میفته. اگر شما یه طوری باف زده بودید که بست رو نمیافتاد و این طرف میافتاد، طوری نختون رو میتونید کات کنید، از اینجا شروع کنید. خب الان میام توی این پایه خب و شروع میکنم بست زدن. اوکی، و اگر دوست داشتید میتونید این دوتا رو به هم متصل کنید اینجا با مارکر که بتونید اینجا رو دقیق بست بزنید. خب ولی به خاطر اینکه این طرف بست زده شده خیلی راحت میتونید این رو به دونه دونه پایه هایی که ببینید، چون ما پایه نداریم تو اینجا دیگه، ما فقط نخهایی داریم که تو مسیر رفت و برگشت مال زنجیرمون بوده، زنجیره ابتدایی، برای همین نخمون کامل نیست، یعنی یه جوری اینجوری گندمی نیست. برای همین یه تیکه از نخو بگیرید کافی هستش. ببینید بست میزنید، همین، اصلا کار سختی نیست و سعی کنید که ببینید، سعی کنید که لوپ پشتی رو بگیرید که اون لوپ اضافه ظاهر زشی نداشته باشه. ببینید این پایه نیست ولی قلابم رو وارد میکنم و اینجوری دونه دونه تمام رو بس میزنم تا برسم به این قسمت. خب بعد از اینکه بس رو من زدم نخم رو قطع میکنم، لابلای باف مخفی میکنم و بعد میرسیم به قسمت دسته ها. دسته ها رو من بند چرمی باید تهیه کنم و اینجا متصل کنم. شما میتونید دسته ها رو خودتون ببافید. ابتدای ویدیو این کار تموم شدهش رو نشون دادم، دیگه خودتون تشخیص بدید که دوست دارید اون مدل رو داشته باشید یا دسته چوبی بذارید یا اینکه خودتون بند ببافید یا فقط توی این قسمت این کناره ها بیاین و دسته رو نصب بکنید. هر حال من پیشنهادات رو میدم، شما هر کدوم رو دلتون بخواد. در ضمن من توی پیج اینستاگرامم هم قبل از اینکه دسته ها رو انتخاب بکنم نظرسنجی کرده بودم، چون که پترن اصلیش دستاشو دوست نداشتم و طبق نظر بیشتر عزیزان دسته‌ای که
چرمی بود رو قرار انتخاب بکنم، حالا برم تو کمدم ببینم دسته چرمی دارم که نصب کنم، اگر هم نه که باید سفارش بدم. حالا نمیدونم الان قراره چه اتفاقی برای این بافت بیفته، اما چیزی که مهم هست بافتشه و بعد تزییناتش که به خودتون بستگی داره. من قبلا توی کانال بهتون بافت دستای متفاوتم آموزش دادم. شما میتونید دستا رو از این گوشه تا این گوشه نصب کنید، رو دوشی بشه، میتونید اینجا بند بزنید یا دسته چوبی همونطوری که گفتم. خلاصه بچه‌ها این آموزش خیلی آموزش خاصیه، یه ذره شاید طولانی بشه موقع ادیت، نمیدونم، اما ازتون میخوام که حتما این آموزش رو حمایت بکنید و کاری خوشگل ببافید. عکس کاراتون رو بر من بفرستید، حتما دوست داشتید عضو گروه رفع اشکال بشید، در خدمتتون هستم. و اینکه حتما ازتون میخوام که این آموزش رو فقط و فقط تو کانال یوتیوبم دنبال بکنید و جای دیگه سیو نکنید. موفق باشید، پایدار باشید و همیشه سلامت.